این قسمت دوم از 40 روش حرفه‌ای جستجو توی گوگله. توی این ویدیو 20 روش دیگه رو بهتون توضیح میدم که امیدوارم براتون مفید باشه. تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. سلام، مرتضی عسکری هستم و اینجام تا تمامی تجربیاتم تو زمینه آیتی، برنامه‌نویسی و کلاً دنیای تکنولوژی رو با شما به اشتراک بذارم. اگه به این موضوعات علاقه‌مندین، حتما تو این کانال سابسکرایب کنید. یکی از کارهایی که گوگل میتونه برامون انجام بده اینه که قیمت چیزهای مختلف رو توی کشورهای مختلف به ما بده. به عنوان مثال قیمت طلا تو ایران رو به این شکل میتونیم ازش بپرسیم. یکی دیگه از امکانات جالب سایت گوگل، جستجوی گوگل، اینه که میتونید قیمت چیزهای مختلف رو توی کشورهای مختلف به دست بیارید. که البته قیمتش خیلی دقیق نیست و تقریبیه و به این صورت عمل میکنه. Gold price in Iran. Here's information from goldbroker.com. خب اینجا قیمت طلا رو توی ایران برامون میاره که یک اونس طلا که معادل 31 گرم هست، این قیمت ریالیش که میشه بگید. یک گرم طلا 2 میلیون و قیمتش تقریبا 2 برابر قیمت بازاره. ولی خب اطلاع به این صورت میاد. برای اینکه از قیمت سهام شرکت‌های بزرگ دنیا با خبر بشین، به این صورت عمل کنید. اسم شرکت، فاصله، استاک پرایس. اول اسم شرکت رو تایپ میکنیم، فاصله، استاک، فاصله، پرایس، به این صورت. گوگل استاک پرایس. Alphabet Inc. Class A is currently trading at $1,750.65. که به این صورت قیمت سهام گوگل رو نشون میده که 1751 دلار. ماشاءالله بهش بگیم که به این صورت برامون میاد. یکی دیگه از راه‌های درآوردن قیمت سهام شرکت مختلف توی گوگل اینه که سیمبل اختصاصی اون شرکت رو تایپ کنیم. مثلا برای گوگل به این صورته GOOGL. اینو که تایپ کنید بازم به همون نتیجه میرسیم. یا برای اپل AAPL و قیمت سهام اپل رو میاره که 120 دلار. وقتی از شرکتی محصولی میخریم و اون محصول دچار مشکل میشه، نیاز داریم که با خدمات پس از فروش اون شرکت تماس بگیریم. گوگل شماره تلفن خدمات پس از فروش تمامی شرکت‌های بزرگ دنیا رو داره. به این شکل میتونید ازش بپرسید. اسم شرکت، فاصله، کلمه کاستومر سرویس. به این صورت. Apple Customer Service. According to Apple, you can buy online or call 800-MY-APPLE 800-692-7753. اسم شرکت میشه و اسم کلمه کاستومر سرویس ها که اینجا اپل برامون آورد و شماره تلفن خدمات پشتیبانی. الان زنگ بزنیم و بپرسیم که آیفونمون چرا تو ایران کار نمیکنه. توی گوگل اسم یک مواد غذایی یا اسم یک میوه رو سرچ کنید. گوگل یک جدول کامل از ارزش غذایی اون رو به شما میده. اگه در مورد یک چیز خاص، یک محصول، یک میوه، یک آبجکت خاصی توی گوگل سرچ بکنیم، مخصوصا اگه صوتی سرچ بکنیم، اطلاعات خیلی زیادی در مورد اون به ما میده. به عنوان مثال من آلبالو رو سرچش میکنم. چری. خب. According to Wikipedia, a cherry is the fruit of many plants of the genus Prunus and is a fleshy drupe. خب اینجا اطلاعات در مورد آلبالو رو بود و توی این پنل سمت راستش میبینیم که از ویکی‌پدیا یک سری اطلاعات براش آورد که لینکش هم داره و پایین‌تر که بیایم جدول ارزش غذایی این میوه رو میتونیم اینجا داشته باشیم که چقدر ویتامین A داره، چقدر ویتامین C داره، چقدر آهن داره، چقدر کلسیم و چیزهای مختلفی که داره و محصولات مرتبط با اون هم موضعی میتونیم داشته باشیم که جدول ارزش غذایی این محصول آورد. اگه در مورد جزییات یک فیلم یا سریال سوال داشتین میتونید از گوگل بپرسید. یکی از قابلیت‌های سرچ گوگل اینه که میتونید در مورد فیلم و سریال‌های معروف سوالاتی رو ازش بپرسیم. به این صورت من Breaking Bad characters. Breaking Bad features 32 major characters. Here are the first 3: Walter White, Jesse Pinkman, and Gus Fring. خب اطلاعاتی در مورد سریال Breaking Bad آورد و میتونیم ازش استفاده کنیم. از گوگل میتونیم در مورد جزییات مکانهای معروف دنیا سوال بپرسیم.
مثلا فلان دریاچه مساحتش چقدره، فلان درخت ارتفاعش چقدره، فلان کوه ارتفاعش چقدره. به عنوان مثال Hudu mountain height. Hudu mountain is about 1,850 meters high. در مورد کوه هودو ارتفاعش ازش پرسیدم که توی کاناداست و ارتفاعش 1850 متره. مثلا میتونیم چیزای دیگه هم ازش بپرسیم. اگه خواستیم بدونیم که بین دو تا شهر یا دو تا مکان چقدر فاصله وجود داره، کافی از گوگل بپرسیم. به عنوان مثال به این صورت: Distance between Tehran and Karaj. The drive from Tehran to Karaj is 51.9 kilometers. خب به این صورت اطلاعات مربوط به تهران و کرج برامون آورد و میتونیم دکمه دایرکشن رو بزنیم و شروع کنیم به رانندگی. توی گوگل سرچ کنین My Location. محل جاری خودتون رو به شما نشون میده. به این صورت My Location که Here is a map of Karaj, Alborz province. مستقیم میره اون جایی که هستید. این شهر رو بهت نشون میده، نقطه دقیقش. در مورد شخصیت معروف دنیا هر سوالی داشتین گوگل بهتون جواب میده. به این صورت: Tom Cruise wife. The wives of Tom Cruise were Katie Holmes, Nicole Kidman, and Mimi Rogers. خب اینجا میاد که نشون میده که تام کروز حالا چند تا همسر اختیار کرده. یکی از قابلیت‌های جالب و جذاب گوگل اینه که میتونه به عنوان یک تایمر براتون عمل کنه. به این شکل: Set timer for 5 seconds. خب به این صورت این تایمر اینجا ثبت میشه و امکان استاپ واچ هم که داره که میتونیم اینجوری بزنیم و استاپش کنیم. حالا این زمانش هر چقدر که تغییر بدیم این تغییر پیدا میکنه. حالا به جای سکند میتونیم از مینت هم استفاده کنیم که 50 دقیقه و 0 ثانیه میشه. اگه خواستین ساعت طلوع و غروب خورشید رو توی یکی از شهرهای دنیا بدونید به این صورت عمل کنید: کلمه سانرایز یا سانست، فاصله، اسم اون شهری که میخوایم. مثلا میزنیم سانست که میشه غروب خورشید، فاصله اسم اون شهر، مثلا میزنم سیدنی. اینتر که بزنم زمان غروب خورشید رو بهمون میده و میتونم به جای سانست از سانرایز هم استفاده کنم که ساعت 5:45 صبح خورشید طلوع میکنه. و اگر که سانست یا سانرایز رو به صورت خالی فقط سرچش کنم برای لوکیشن خودم به من میده که برای کرجه و 6:41 دقیقه است و سانست هم 5 بعد از ظهر. از گوگل میتونید ساعت کشورهای مختلف رو بپرسید به این صورت: اسم شهر یا کشور، فاصله، تایم. کافیه کلمه تایم رو تایپ کنیم و فاصله اسم اون شهر یا کشوری که میخوایم رو توش بزنیم. مثلا میزنیم که لندن، تایم فاصله لندن. الان ساعت 3:50 بعد از ظهر توی لندن. مثلا اینو میتونیم بزنیم مثلا سیدنی. توی سیدنی الان 2:50 صبح. برای که اختلاف ساعت بین دو تا شهر دنیا رو بدونیم به این صورت عمل کنیم: شهر اول، فاصله تو، فاصله شهر دوم و فاصله کلمه تایم. این به این صورت عمل کنیم: اسم شهر تهران، فاصله اسم شهر دوم سیدنی، فاصله تایم. اینو که بزنیم اینجا اطلاعات در مورد اختلاف ساعت سیدنی و اونو میده که مثلا میگه که سیدنی تو استرالیا که 7 ساعت و 30 دقیقه با تهران اختلاف ساعت داره. ساعت تهران الان 7:20 بعد از ظهر و سیدنی 2:50 صبح. اگه خواستین بین دو تا شهر توی دنیا سفر کنین و اطلاعات پروازتون رو خواستین به این صورت عمل کنین: شهر اول، فاصله تو، فاصله شهر دوم.
بزنیم تهران فاصله تو سیتی. اطلاعاتی که اینجا برامون میاره به این صورته که میگه که از این شهر به این شهر بخوای پرواز کنی 20 ساعت و 20 دقیقه فاصله شه و بیش از یه دونه استاپ داری، یعنی یه جا فرود بیای و دوباره هواپیما رو عوض کنی. با یک هواپیما نمیتونی بری و راهایی که داری هواپیمای امارات از طریق دبی میره، هواپیمای قطر از طریق دوحه میره. اگه خواستید به یکی از شهرهای معروف دنیا سفر کنید، فقط کافیه اسم اون رو توی گوگل سرچ کنید. یه جدول خیلی کامل از اطلاعات توریستی اون رو به شما میده. اطلاعات توریستی در مورد یه مکان خاصی رو بخواید، فقط کافیه اسم اون شهر رو بزنید. مثلا من تهران رو تایپ کنم و اینتر بزنم. و همینطور که می‌بینید در سمت راست اون اطلاعاتی رو که از ویکی‌پدیا میاد، تمام اطلاعاتش رو اینجا میده که مثلا چقدر مساحتشه و چیزای مختلفش چقدره، آب و هواش چجوریه، لوکیشنش کجاست و چیزای مختلف آب و هواش الان چجوریه و چیزی که مربوط اون به صورت کامل تو این جدول نشون میده. اگه نیاز داشتین که واحدهای مختلف اندازه‌گیری رو به هم دیگه تبدیل کنیم، مثل متر به اینچ، پوند به کیلوگرم و امثال این، گوگل بهتون کمک میکنه. یکی از ابزارهای دیگه که گوگل داره اینه که میتونیم واحدهای مختلف رو به هم دیگه تبدیل کنیم. به عنوان مثال 8 degrees Celsius to Fahrenheit. 8 degrees Celsius is equal to 46.4 degrees Fahrenheit. خب اینجا میگه که 8 درجه سلسیوس معادل 46.4 درجه فارنهایت که حالا این تبدیل دماست که میتونیم اینو برای واحدهای دیگه هم داشته باشیم، برای حجم، برای زمان، برای فشار، برای سرعت و چیزهای مختلف دیگه که میتونیم اینجا داشته. مثلا برای طول ما میتونیم بگیم 1 متر چند سانتی متره یا 1 متر مثلا چند اینچ میشه که میشه 39 اینچ، 1 متر چند یارد میشه که میشه به این صورت. توی گوگل کلمه سیلندر رو سرچ کنیم. ماشین حسابی به شما میده که میتونید حجم یک استوانه رو باهاش محاسبه کنید. سیلندر. خب اینجا یه ماشین حساب براتون میاد که میتونید حجم یک استوانه رو حساب کنید که میپرسه که قطر اون استوانه چقدر، مثلا میگیم 5، ارتفاعش چقدر، مثلا میگیم 10، که میگه حجم اون تقریبا این مقدار میشه. مرسی که تا انتهای ویدیو با من همراه بودین. اگه از این ویدیو خوشتون اومد حتما اون رو لایک کنین و با دوستاتون هم به اشتراک بذارین. منتظر نظرات و پیشنهاداتتون توی کامنت ها هستم. پارت 1 این ویدیو رو هم اینجا گذاشتم که اگه دوست داشتین روم کلیک کنین و اونم ببینید.